سلام، به سالید ورک زون خوش اومدید. امیدوارم که هر جا هستید حالتون خوب باشه. در این ویدیو میخوایم آموزش تب فیچرز رو با هم آغاز کنیم. تب فیچرز در واقع با ابزارهایی که در اختیارتون میذاره میاد ترسیمات دو بعدی که شما در تب اسکچ ایجاد کردید رو به یک هندسه سه بعدی تبدیلش میکنه. ابزارهایی که در این قسمت وجود دارن میان اون ترسیمتون رو که به یک هندسه سه‌بعدی تبدیلش میکنن. ابزارهایی که در این قسمت وجود دارن میان یک بخشی رو از هندسه‌تون حذف میکنن. در واقع این ابزارها نقطه مقابل این ابزارها هستن. ابزارهایی هم که در این قسمت وجود دارن ابزارهای فرعی هستن که در ویدیوهای آینده با تمام این ابزارها ما کار میکنیم. یک نکته دقت داشته باشید، ببینید اصول کار با در واقع فیچرز اینه که شما ابتدا یک اسکچی رو ایجاد کرده باشید، پس حتما باید تب اسکچ رو به خوبی یاد گرفته باشید. خب بریم یک هندسه سه‌بعدی رو ایجاد کنیم. یک اسکچی رو ایجاد میکنیم و یک مربعی رو این قسمت ایجاد میکنیم. میخوام که با استفاده از ابزار اکسترودد باس یک مکعبی رو ایجاد کنیم. روش کلیک میکنیم. یک نواری در سمت چپ بهتون نمایش داده میشه که در قسمت فرام که در ادامه بهتون توضیح میدم یه سری آپشن ها در اختیارتون قرار میده که اینو در ادامه من خدمتتون توضیح میدم. ابتدا بیایم با این قسمت کار کنیم. در قسمت دایرکشن وان یک سری آپشن های این قسمت وجود داره که ابتدا میایم با بلایند کار میکنیم. در این قسمت شما اگر روی این فلش کلیک کنید جهت در واقع هجده‌ای ترسیمتون برعکس میشه. این قسمت هم در آینده خدمتتون توضیح میدم. در این قسمت شما میاید اون در واقع حجمتون رو مشخص میکنید، حجمی که قراره به ترسیمتون اختصاص بدید رو. برای مثال ما روی 120 میلیمتر تنظیمش میکنیم و در این قسمت شما میتونید یک زاویه ای رو ایجاد کنید. خب برای مثال میبینید که داره از این سمت یک زاویه 15 درجه ایجاد کرده به سمت داخل. اگر روش کلیک کنم در واقع این جهتش برعکس میشه و الان در واقع زاویه به سمت بیرون داره ایجاد میشه. خب اینو هم روش کلیک میکنیم که غیر فعال بشه. اینو روی صفر قرارش میدیم. خب بیایم کلیک کنیم رو اوکی. ببینید هندسه مکعبمون به این شکل ایجاد شد. برای اینکه بخوایم این باز اکسترودمون رو ادیت بزنیم روش کلیک میکنیم و در این قسمت ادیت فیچر رو میزنیم. خب در قسمت دایرکشن تو میاد یک جهت دومی رو به هندسه‌تون در نظر میگیره. روش کلیک میکنید و در این قسمت میبینید که یک هندسه در واقع در جهت دیگری داره براتون ایجاد میشه. خب شما همچنین با نگه داشتن کلیک چپ روی این فلش هم میتونید در واقع ضخامت هندسه‌تون رو ایجاد کنید. این قسمت هم مانند دایرکشن وان میتونید یک درفتی رو ایجاد کنید. به همون صورته این دایرکشن تو رو غیر فعال میکنیم و در این قسمت این آپشن ها رو باید در ادامه یک هندسه دیگه خدمتون توضیح بدم، چون در این هندسه مکعب نمیشه اینا رو توضیح داد. بیایم این مید پلین رو توضیح بدیم. میبینید که به صورت دو طرف میاد، هندسه‌تون رو حجم میده. همونطور که مشاهده میکنید اگر من این فلش رو درک کنم بهتر متوجه میشید. میبینید که به صورت دو طرف میاد، هندسه‌تون رو ایجاد میکنه. فرقش با دایرکشن تو چیه؟ دایرکشن تو در واقع میاد شما میتونید به صورت مختلف ایجاد کنید. برای مثال 100 میلیمتر در یک جهت ایجاد کنید و 200 میلیمتر در یک طرف دیگه. اما میت پلین به صورت متقارن میاد این دو طرف رو ایجاد میکنه و خیلی هم کاربردی. حالا توی تمرینات متوجه میشید. خب بیایم یک هندسه رو ایجاد کنیم، یک ضخامت بیشتری براش در نظر بگیریم. برای مثال 200 میلیمتر. 200 میلیمتر اوکی اینو ایجادش میکنیم و میخوایم آپشن های دیگر رو با هم کار کنیم. برای این کار ابتدا یک اسکچ رو باید ایجاد کنیم. ببینید شما میتونید روی صفحات هندسه‌تون یک اسکچی رو ایجاد کنید. برای این کار برای مثال ما میخوایم روی این صفحه یک اسکچی رو ایجاد کنیم. روش کلیک میکنیم یا میتونیم در این قسمت روی اسکچ بزنیم یا اینکه
در این قسمت اسکچ رو انتخاب کنیم. می‌بینید که الان من وارد اسکچ شدم و الان میتونم در این قسمت روی این صفحه مکعبم یک ترسیمی رو ایجاد کنم. من میام یک رکتنگلی رو ایجاد میکنم. حالا کورنر رکتنگل حس میکنم بهتره. بیام یک رکتنگلی رو ایجاد میکنم و با اکسترودد باس میام یک حجمی رو براش در نظر میگیرم. اینو یکم پایینتر میارم. اوکیه. خب ببینید ابتدا میخوام این قسمت یک گزینه‌ای وجود داره به نام مرج ریزالت که اگر فعال باشه شما یک هندسه یک پارچه رو در واقع ایجاد میکنید. ببینید الان این دوتا هندسه در واقع به صورت یک پارچه ایجاد شدن. در این قسمت میبینید که به این شکل ایجاد شده. حالا اگر من تیکش رو بردارم میبینید که این دوتا الان به صورت مجزا ایجاد شدن. یعنی یک بادی اینجا داریم، یک بادی هم اینجا داریم. خب این نکته ای بود که باید خدمتون میگفتم. حالا اینو دوباره فعالش میکنیم. بیایم یک هندسه دیگه ای رو ایجاد کنیم. برای مثال این قسمت یک رکتنگل دیگه ای رو ایجاد میکنیم. ابتدا بیایم بذار یک دایره ای رو این قسمت من ترسیم کنم که ازش استفاده کنیم. خب از این میخوایم استفاده کنیم و بیام یک اسکچ دیگه ای رو این قسمت ایجاد کنم و میام یک رکتنگل دیگه اینجا و یک رکتنگل هم اینجا ایجاد میکنم. اکسترودد باس رو میزنم. ببینید الان میتونم این دوتا رو همزمان بهش حجم بدم. خب اوکی رو میزنم. یک همچین هندسه ای رو ایجاد میکنم. میخوام از این دایره که این قسمت ایجاد کردم استفاده کنم. خب میخوام به این دایره یک حجمی رو در واقع در نظر بگیرم و تبدیلش کنم به یک استوانه. روش کلیک میکنم یا میتونم در این قسمت ببینید شما در درخت طراحیتون میتونید روی این در واقع باز اکسترود هایی که ایجاد کردید کلیک کنید و اسکچ های زیرش رو ببینید. برای مثال این اسکچ دایره در این قسمت وجود داره. خب روش کلیک میکنیم و روی اکسترودد باز کلیک میکنیم و در این قسمت میخوایم با آپشن های دیگه کار کنیم. ببینید با بلاین که کار کردیم ترو آل میاد تا انتهای این هندستون این استوانه رو ایجاد میکنه. میبینید که به این شکل اومد ایجاد کرد. بیایم ادیتش بزنیم. ببینید دیگه آپ تو نکست رو داریم. آپ تو نکست با اولین هندسه‌ای که در واقع روبروی این استوانه باشه برخورد کنه تا همونجا میاد هندستون رو ادامه میده. ببینید اولین هندسه‌ای که باش برخورد کرد این قسمت بود. خب این از آپ تو نکست. آپ تو ورتکس شما میاید یک در واقع پوینتی رو انتخاب میکنید، یک گوشه ای رو. برای مثال من میام این گوشه رو انتخاب میکنم و میبینید که این استوانه تا این قسمت اومد امتداد پیدا کرد. یا میتونم این گوشه رو انتخاب کنم یا میتونم این گوشه رو انتخاب کنم. میبینید که به این شکل میاد ایجادش میکنه. خب این از آپ تو ورتکس. آپ تو سرفیس شما باید یک سطحی رو انتخاب کنید. برای مثال ببینید این سطح باید حتما به صورت یک سطح صاف باشه. شما نمیتونید برای مثال یک سطحی که انحنا داره رو بیاید انتخاب کنید. الان این چون مکعب مستطیل تمام سطوحش صافه هیچ مشکلی نداره. خب میایم این سطح رو برای مثال انتخاب میکنید. میبینید که اومد تا این سطح هندسه رو ایجاد کرد. سطوح دیگه هم میتونید انتخاب کنید. خب دقت داشته باشید که سطوح باید در راستای این دایره باشن. برای مثلا من نمیتونم این سطح رو انتخاب کنم. خب ولی میتونم این سطح رو انتخاب کنم چون که در راستای این دایره قرار داره. حتی میتونم این سطح پشتی هم انتخاب کنم. خب این از up to surface. offset from surface به چه شکله؟ offset from surface به این شکله که البته من بیام این جهتش رو عوض کنم. آفست به این شکله که شما یک سطحی رو انتخاب میکنید. برای مثال این سطح و اینو من ریورسش کنم و اندازش رو روی صفر قرار بدم. بذارید دوباره بیام انتخاب کنم این سطح رو انتخاب کنم و خب ببینید اومدیم این سطح رو انتخاب کردیم و
میبینید که با یک آفستی نسبت به این سطح داره ایجاد میشه. الان این قسمت شما میتونید اون آفست رو بیاید تنظیمش کنید. برای مثال روی 10 میلیمتر یا 5 میلیمتر. الان این هندسه با فاصله 5 میلیمتر نسبت به این سطح داره ایجاد میشه. اگر تیک گزینه ریورس رو فعالش کنم، این در واقع برعکس میشه. یعنی الان 5 میلیمتر از این ور نسبت به این سطح فاصله داره. ببینید اگه فاصله رو زیاد کنم متوجه میشید. الان 35 میلیمتر تا این سطح در واقع آفست داره. به این شکل هم میتونید ایجاد کنید. آپ تو بادی به چه شکله؟ ببینید الان ما فقط یک بادی داریم و نمیتونیم از این در واقع استفاده کنیم. برای اینکه اینو متوجه بشید باید یکی از این باز اکسترود ها رو، برای مثال ما این دوتا همزمان ایجاد شدن. خب بذارید من یک کار دیگه بکنم. بیام یک هندسه دیگه این قسمت ایجاد کنم که شما متوجه. خب این هندسه رو ایجاد میکنم. گفتم که اگر تیک مرج ریزالت رو شما بردارید دو تا بادی جدا ایجاد میشه. خب حالا بیام اینو ادیتش بزنم. در این قسمت بیایم آپ تو بادی رو انتخاب کنید. ببینید الان من یک بادی در واقع، بذارید من یک کار دیگه کنم. اینو باید بیارمش پایینتر. خب حالا ببینید چیکار کردم. شما میتونید مراحل طراحیتون رو بیاد جابجاش کنید. برای مثال من این مرحله قبل از این در واقع هندسه ایجاد شده بود. این هندسه رو آوردم بعد از این در واقع هندسه ایجاد شه، برای اینکه بتونم ادیت رو روش انجام بدم. خب در قسمت آپ تو بادی ببینید الان ما دو تا بادی داریم. خب قبلا کل این بادی یک جا انتخاب میشد. خب ولی الان همونطور که مشاهده میکنید یک بادی به رنگ سبز ایجاد شده، یک بادی هم این قسمت وجود داره که اگر روش کلیک کنم میاد تا این بادی برام هندسه رو ادامه میده. ببینید که تا این قسمت اومد ایجاد کرد. قسمت های دیگه به چه صورت؟ اینا رو که با هم کار کردیم این قسمت بیام اینها رو هم کار کنیم. قسمت های سرفیس فیس و پلین، اینی که میاد شروع ایجاد هجده‌ای رو از یک سطحی که الان شما انتخاب میکنید شروع میکنه. برای مثال من میام این سطح رو انتخاب میکنم، میبینید که اومد هندسه رو از این قسمت ایجاد کرد. خب یا مثلا این سطح رو انتخاب میکنم، میبینید که از این قسمت اومد شروع کرد. قسمت ورتکس هم به همون صورت، فقط شما یک نقطه ای رو انتخاب میکنید. برای مثال این نقطه رو انتخاب میکنید و از این قسمت میاد حجم دهی رو شروع میکنه. آفست هم که میاد با یک آفستی ایجاد میکنه که شما مثلا این قسمت میتونید مشخص کنید. میبینید که الان با یک آفست 20 میلیمتری نسبت به این سطح داره ایجاد میشه. جهتش هم این قسمت میتونید برعکس کنید. خب این بود از ابزار اکسترودد باس. با ابزارهای بعدی توی ویدیوهای دیگه آشنا میشیم. امیدوارم که از این آموزش راضی بوده باشید. تا ویدیوهای بعدی و آموزش‌های بعدی، خدا نگهدار.